به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. ز موبد بر این گونه برداشت یاد که رستم یکی روز از بامداد غمی بود دلش ساز نخچیر کرد، کمر بست و ترکش پر از تیر کرد. رفت سوار به رخش به شکارگاه، به تیر و کمان و به گرز و کمند بیفکند بر دشت نخچیر چند. گوری رو شکار کباب به دندان کشید. پس از آن زین و لگام از رخش بگرفت و به رخش گفت برو برای چرا. رخش برای چرا زین و لگام به زیر سر به خواب فرو شد. تنی چند از شکارگاه می گذشتند. چشمشون افتاد به رخش، کوه پیکر، سینه ستاب، خوش کپل. با خودشون گفتند ما باید اینو به دام بگیریم و ازش کره‌ای به دست بیاوریم. پس قصد رخش کردند. اولی کمان رو انداخت. رخش روی دو پا بلند شد، با دو کاسه سم چنان کوبید به فرق سرش بر روی زمین افتاد. دومی همین که اومد جلو، رخش روی دو پا بلند شد، محکم کوبید به سینه‌اش، نقش بر زمین. سومین رو که دید پا به فرار. رفتند به همراه یک مادیان برگشتند. رخش که آنچنان مقاومت میکرد در برابر گرفتار شدنش، رام سر به زیر به دنبال مادیان رفت تا در طویله. در بسته شد. من یه دوستی اینجا دارم، بهم گفتن که حق نداری بگی عروسی رستم و تهمینه، باید بگی عروسی تهمینه. چرا؟ چون تهمینه یه زن مدرنی بود که خودش انتخاب کرد که از کی بچه داشته باشه، منتظر نشد تا انتخابش کنن. رستم از خواب بیدار شد، نگاهی به دشت. رخش رخش رخش. مگه ممکنه رستم رخش رو صدا کنه رخش نیاد؟ حتما اتفاقی. جای پای رخش و تنی چند سوارکار. پس زین و لگام به دوش به دنبال رد پا راهی شد. چون این است رسم سرای درشت، گهی پشت زین و گهی زین به پشت. البته این تو شاهنامه فردوسی نیست، اینو نقال‌های گذشته بهش افزودن. راهی سمنگان شد. کاراگهان به شاه سمنگان خبر رساندن چه نشسته ای که رستم بدین سوی روان است. شاه دستور داد آب زنید راه را، این که نگار میرسد. مژده دهید باغ را، بوی بهار میرسد. راه دهید یار را، آن خور پهلوان را، که از رخ نور بخش او
بوی رهایی میرسد. همه جا رو گلبارون کردن. طاق نصرت، بزرگ، کوچیک، سران و لشکریان همه اومدند به پیشواز رستم. جهان پهلوان به شهر ما خوش آمدید. بدو گفت رستم که رخشم در این مرغزار، ز من دور شد دیدگان و فسار. تو را باشد در بازجویی سپاس، بباشم به پاداش نیکی شناس. وریدون که رخشم نیاید پدید، سران را بسی سر بباید برید. واو، اومده تو خاک بیگانه نعره میکشه. این رستمه، این فخر ایران و ایرانی بود. شاه سمنگان گفت شما یک امشب رو مهمون ما باش، من قول میدم فردا صبح رخش رو پیدا کنم به شما تحویل بدم. رد پای رخش چیزی نیست که بشه پنهانش کرد. رستم رو بردن به جایگاهی در خور پهلوان، میگساری، نوشیدنی، خوراک. خسته شد. شاه سمنگان بدو گفت چون این پیداست که خستگی تو را به خواب فرا می‌خواند. خوابگاهی شاهانه در خور پهلوان، شایسته پهلوان آماده است. راهنماییش کردن به خوابگاه. رستم شمشیر رو کشید به روی سینه، چشمها رو بست. چو یک بهره از نیمه شب درگذشت، شباهنگ بر چرخ گردون بگشت. سخن گفتن آمد نهفته دراز، در خوابگه نرم کردند باز. یک برده با شمعی در دست خرامان خرامان آمد بر بالین رستم. پس برده اندر یکی ماه روی، چو خورشید تابان پر از رنگ و بوی. دو ابرو کمان و دو گیسو کمند، به بالا به کردار سرو بلند. رخ چون عقیق یمانی برند، لبش چون دل عاشقان گشته تنگ. کزو رستم شیردل خیره ماند، برو بر جهان آفرین را بخواند. بپرسید از او گفت نام تو چیست؟ چه جویی شب تیره؟ کام تو چیست؟ چون این داد پاسخ که تهمینه ام، تو گویی که از غم به دو نیمه ام. یکی دخت شاه سمنگان منم، ز پشت هژبر و پلنگان منم. کس از پرده بیرون ندیدی مرا، نه هرگز کسا با شنیدی مرا. کنون گر تو خواهی مرا، نبیند جز این مرغ و ماهی مرا. یک دان که بر تو چنین گشتم، خرد را ز بحر هوا کشتم. و دیگر که از تو مگر کردگار، نشاند یکی پورم اندر کنار. مگر چون تو باشد به مردی و زور، سپهرش دهد به کیوان و هور. سه دیگر که اسبت به جای آورم، سمنگان همه زیر پای آورم. کور از خدا چی میخواد؟
دو چشم بیمار. رستم شادمان از دیدار این ماه منظر و مهمترین که از رخش به دو آگهی داد. مه پیکر رو به کنار خویش فرا خواند. آن شب به تندی گذشت. صبح فردا رخش آماده، زین و لگام بر او پای میکوبه. از دوری رستم دلش در تپ و تابه. رستم تهمینه رو در آغوش کشید، سراپای او رو بوسه باران کرد، دست بر بازوبند گشود و بدو گفت که این را بدار. اگر دختر آرد تو را روزگار، بگیر و به گیسوی او بر بدوز. به نیک اختر و فال گیتی فروز. وگر سپهر دهد به تو پسری، به بازوی او ببند تا نشان پدر باشد. سوار به رخش رفت. چو 9 ماه بگذشت بر دخت شاه، یکی پورش آمد چو تابنده ماه. چو خندان شد و چهره شاداب کرد، ورا نام تهمینه سهراب کرد. چو 1 ماه بود همچو 1 سال بود، برش چون بر رستم زال بود. 3 ساله چو شد زخم چوگان گرفت، به 5م دل تیر و پیکان گرفت. چو 10 ساله شد زان زمین کس نبود، که یار است با او نبرد آزمود. بزرگ و بزرگتر شد و از این زوراوری خودش در شگفتی. پس از مادر پرسید پدر من کیست؟ تهمینه دید اکنون زمان شکستن سکوت فرا رسیده. بدو گفت تو پور جو پیلتن رستمی، ز دستان سامی و از نیرمی. از ایرا سرت ز آسمان برتر است، که تخم تو زان نامور گوهر است. جهان آفرین تا جهان آفرید، سواری چو رستم نیامد پدید. سهراب گفت من پسر رستم، جهان پهلوان ایران، پهلوان نامیم. به ایران لشکر میکشم، کیکاووس از تخت به زیر میکشم و رستم رو به جای شاه بر تخت مینشانم. چو رستم پدر باشد و من پسر، نیاید به گیتی یکی تاجور. پس سپاهی فراهم تا صبح فردا به سوی ایران زمین لشکر بکشد. سرچو از خواب را بودند همه پرجگران، سامرویان و سرمدست و نریمان جهان. سر و رو را همه دادند صفا توده و پشت، و سر زلف به رخ تاب زده چون چوگان. ملبس بزم کلی همه کرده برون، چو همی گشته چسان صبح قیامت عریان. خود و توبین و زره ابلق و زنجیر و دوال، ترکش تیر 4 آینه درع و خفتان. خنجر و جندل و ژوبین و کمان و شمشیر، گرز البرز گران ناچخ خشت فران. مرکب پرتک پولاد رگ 5 سرین، زیر زین بر در هر خیمه ستاده یک ران. نای زرین بکشیده از شه گردون قد، تا ز برج حمل آید رخ خورشید عیان. سپاه به سمت ایران زمین لشکر کشید. از توجه همتون سپاسگزارم. روز خوشی.